تکه یخی روی یه عرشه کشتی ایرانی شعله‌ور میشه. حتما شما هم این قضیه رو شنیدی. تیترا میگن ایران یه مخزن عظیم پیدا کرده. اونم بین 11 تا 21 تریلیون متر مکعب گاز. حتما میگین این کشف از کل نفت و گاز ایران بزرگتره. اما بیایید از این تیترا فاصله بگیریم و بریم به عمق 1500 متری دریای عمان. اونجا تاریکی مطلقه و فشار آب هر انسانی رو خورد میکنه. ولی اگه فکر میکنید اون پایین کوههای یخی منتظرن، اشتباه میکنید. بلکه داستان اصلی صدها متر زیر گلولای پنهان شده. اونم توی عمق 430 تا 870 متری زیر بستر دریا. حتی فشار و سرمایه عجیب باعث میشه آب مثل یه قفس گاز متان رو گیر بندازه. این همون هیدرات گازیه. یادتون باشه خود آب یا یخ نمیسوزه. این متان زندانی شده است که با کم شدن فشار آزاد میشه و آتیش میگیره. قدرت این قفس‌ها ترسناکه. فقط 1 متر مکعب از این یخ میتونه 164 متر مکعب گاز آزاد تولید کنه. اما یه واقعیت عجیب وجود داره. تا الان هیچ مته‌ای بستر آبهای ایران رو توی مکران نشکافته و هیچ نمونه‌ای از این اعماق روی عرشه کشتی‌ها نیومده. پس یه سوال، وقتی پای هیچ کاوشگری به این تاریکی نرسیده، مهندسای ایرانی چطور فهمیدن زیر گلولای میلیاردها متر مکعب گاز یخزده پنهون شده؟ برای فهمیدن کامل این قضیه کافیه کانال ما رو سابسکرایب کنید و تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. راستش چون از این موضوع فیلم و تصویر واقعی خیلی کمی وجود داره. بیشتر صحنه‌ها رو بر اساس اسناد و اتفاقات واقعی با هوش مصنوعی شبیه سازی کردیم. آخر ویدیو هم عکس‌ها و تصاویر واقعی موجود رو گذاشتیم تا خودتون اصل ماجرا رو ببینید و با بازسازی‌ها مقایسه کنید. زیر آب‌های مکران یه جنگ خاموش در جریانه. صفحه عربستان داره با قدرت به زیر صفحه اوراسیا هل داده میشه. این فشار رسوبات کف اقیانوس رو درست مثل برف جلوی پاروی برفروب روی هم جمع میکنه. ضخامت این رسوبات وحشتناکه، چون بیشتر از 7 کیلومتره. لابلای این گلولای عظیم مواد عالی دفن میشن، تجزیه میشن و توی اعماق گاز متان تولید میکنن. این گاز سبک از طریق گسل‌ها راهش رو به سمت بالا پیدا میکنه تا فرار کنه. اما اینجا یه تله ترمودینامیکی منتظرشه. وقتی متان بالا میاد به قسمت سرما و فشار خرد کننده برخورد میکنه و همونجا توی منافذ خاک یخ میزنه. حالا نتیجهش اونم یه سد عظیم یخی شکل میگیره و حجم وحشتناکی از گاز آزاد رو اون پایین زندانی میکنه. خیلی‌ها فکر میکنن این پدیده فقط مختص آبهای ایران، ولی این کارخونه طبیعی کل حاشیه مکران تا پاکستان رو در بر گرفته. حالا یه سوال، این سد یخی نامری چقدر بزرگه؟ برای نقشه برداری ازش مهندسای ما به ابزاری نیاز داشتن که بتونن پژواک گاز رو از پژواک یخ تشخیص بدن. اینجا دقیقاً همون نقطه‌ای بود که کشتی‌های لرزه‌نگاری وارد عمل شدن. اونها دنبال یک خط مرموز میگشتن، خطی که وقتی روی مانیتور ظاهر شد راز مکران رو فاش کرد. اگه میخواید بدونید پشت پرده این اکتشاف عظیمی که عددش هوش از سر شما میبره واقعاً چی پشتش میگذره، همین الان ویدیو رو لایک کنید، چون تازه میخوایم ببینیم که این غول خفته چطور خودش رو توی رادارهای مهندسای ایرانی نشون داد. تصور کنید روی یه عرشه کشتی لرزه‌نگاری توی دریای عمان ایستادید. کشتی داره پالسای صوتی رو مثل مسلسل به اعماق آب شلیک میکنه. این امواج از آب رد میشن، به رسوبات بستر نفوذ میکنن و بعد مثل یه اکو به میکروفون‌های کشتی برمیگردن. وقتی مهندسا این پژواک‌ها رو روی مانیتور دیدن، با یه پدیده عجیب روبرو شدن. اونم یه خط بازتابنده مرموز که حدود 500 تا 800 متر زیر بستر دریا کشیده شده بود. اما این خط مثل لایه‌های طبیعی زمین نبود. دقیقاً موازی با شکل بستر دریا پیش میرفت. بهش میگن BSR. ماجرا از این قرار بود که سرعت موج صوتی وقتی از لایه سخت هیدرات رد میشد حدود 2.2 کیلومتر بر ثانیه بود، اما به محض رسیدن به لایه گاز آزاد زیرش ناگهان به 1.3 کیلومتر بر ثانیه افت میکرد. این تضاد سرعت همون خط جادویی رو میساخت. مهندسان و پژوهشگران ایرانی توی سال 2013 با تحلیل همین امواج و فیزیک سنگ تونستن بدون سوراخ کردن بستر این مرز رو پیدا کنن. اونا متوجه شدن که یه منطقه کم سرعت به ضخامت 200 تا 350 متر زیر این خط وجود داره که پر از گازه. خیلی‌ها فکر می‌کنن این خط یعنی کف یه مخزن پر از گاز خالصه، اما این اشتباه. PSR فقط یه مرز ترمودینامیک، یعنی نقطه‌ای که زمین اونقدر گرم میشه که یخ رو دوباره به گاز تبدیل میکنه. با همه اینها این خط توی محدوده 27000 کیلومتری کشیده شده. روی کاغذ همه چیز بوی پول و یه ثروت بی‌نهایت رو میده، ولی وقتی مهندسای ایرانی مدل‌های فیزیک سنگ رو روی این داده‌ها پیاده کردن، با درصدهای روبرو شدن که تمام معادلات رو تغییر داد.
یک مکعب 1 در 1 متر از بستر دریای عمان رو تصور کنید. خیلی فکر میکنن این مکعب تماما یخه، ولی واقعیت اینه که این فقط یه بلوک گلیه. اول باید ببینیم که چقدر از این خاک فضای خالی داره. طبق آمار فرض مهندسی میگه حدود 40% فضای خالی داره. حالا چقدر از این فضای خالی با هیدرات پر شده؟ میشه گفت که مطالعات لرزه‌ای ایران توی سال 2013 عدد متفاوتی رو نشون میده. اونم از 4 تا 28% توی یه منطقه و 7 تا 8.5% یه جای دیگه. حالا چرا اینقدر فرق؟ چون هیدرات ممکنه فقط لابلای منافذ باشه یا مثل سیمان خاک رو به هم چسبونده باشه. و چون ما چاهی نداریم که بریم از نزدیک ببینیمش، مجبوریم فقط حدس بزنیم. حالا بیایید حساب کنیم. اگه فضای خالی 40% باشه و ظرفیت نهایی هیدرات فقط 10% باشه، اون مکعب بزرگ خاک فقط حدود 6.6 متر مکعب متان به ما میده، نه 164 متر مکعب. پس اون عدد 21 تریلیون متر مکعب گاز که میگن از کل نفت ایران بیشتره، از کجا اومده؟ میشه گفت که اون فقط یه برآورده مدل سازی شده است، یه نقاشی روی کاغذ، نه یه مخزن قطعی و اثبات شده. تازه اگه هیدرات توی گلولای پخش شده باشه، با تکنولوژی امروز اصلا نمیشه استخراجش کرد. روی کاغذ همه چیز محاسبه شده بود، اما مهندسان میدونن تا وقتی که مته فولادی به لابلای هدف نرسه، بستر دریا پر از دروغ‌های زیباست. خلاصه بگم، ایران هنوز مته‌ای توی مکران نچرخونده بود، اما قضیه همینجوری هم نموند. توی یه گوشه دیگه از دنیا، یه تیم ژاپنی تصمیم گرفتن برای اولین بار این هیولای خفته رو بیدار کنن. تصور کنید وسط اقیانوس یک کشتی غول‌پیکر لنگر انداخته و داره مته و لوله‌های فولادی رو میفرسته توی تاریکی آب‌های عمیق. این دقیقاً کاریه که ژاپنی‌ها تو سال 2013 توی منطقه نانکای انجام دادن. روش کارشون روی کاغذ ساده بود، اونم افت فشار. چاه رو حفر کردن، لوله‌های جداری رو گذاشتن و بعد شروع کردن به پمپاژ آب به بیرون. با این کار فشار روی رسوبات کم شد و وقتی فشار کم میشه، قفس‌های یخی هیدرات میشکنن و گاز متان فرار میکنه. اما اینجا یه مشکل بزرگ است. ذوب شدن یخ یه واکنش گرماگیره، یعنی دما به شدت افت میکنه و ممکنه هیدرات دوباره یخ بزنه و لوله ها رو کیپ کنه. راه حل مهندسا این بود که فشار رو خیلی آروم و مرحله‌ای کم کنن و حتی گاهی مواد ضد یخ تزریق کنن. حالا نتیجهش چی شد؟ اونم ژاپنی‌ها تو 6 روز تونستن 120,000 متر مکعب گاز استخراج کنن. چینی‌ها هم سال 2020 توی یه آزمون 30 روزه به میانگین 28700 متر مکعب در روز رسیدن. پس می‌بینید استخراج واقعا ممکن، اما یه نکته تلخ وجود داره. برای اینکه یه چاه دریایی از نظر اقتصادی به صرفه باشه، باید روزی حداقل 160 تا 250,000 متر مکعب گاز بده. یعنی رکورد چینی‌ها هنوز 5 تا 8 برابر کمتر از مرز تجاری شدن بود. علاوه بر این، هیدرات موقع ذوب شدن کلی آب شیرین هم تولید میکنه که پمپاژ کردنش از کف اقیانوس به شدت انرژی میبره. خیلی ادعا میکنن این تکنولوژی تجاری شده، ولی در واقع دنیا هنوز توی مرحله آزمایششه و ایران اصلا به این نقطه هم نرسیده و تازه برای خودش رو کشف کرده. با همه این سختی، تولید با موفقیت توی دنیا در جریان بود. گاز متان داشت میرسید به سطح و همه چیز بوی یه پیروزی بزرگ رو میداد. اما توی روز 24 یعنی دومین آزمایش ژاپنی‌ها توی سال 2017، ناگهان عقربه فشار توی اتاق کنترل دیوانه‌وار نوسان کرد و یه چیزی از اعماق وارد چاه شده بود که پمپ‌ها رو توی یه قدمی نابود می‌کرد. بیاید با یه میکروسکوپ بریم بین ذرات خاک و کف دریا. اونجا هیدرات مثل یه سیمان نامرئی دونه‌های خاک رو به هم چسبونده. حالا شما می‌خواید گاز رو استخراج کنید، پس باید فشار رو کم کنید تا این یخ‌ها ذوب بشن. اما به محض اینکه یخ آب میشه، اون خاصیت سیمانی از بین میره. حالا نتیجهش چی میشه؟ اونم چندین هزار تن فشار مکانیکی روی رسوبات آوار میشه و یه سیل وحشتناکی از ماسه و گل همراه با آب و گاز وارد چاه میشه. این ذرات ماسه مثل سنباده شیرالات رو میتراشن، پمپ‌های درون چاهی رو خفه میکنن و کل سیستم رو از کار میندازن. حتی بستر دریا هم ممکنه نشست کنه. مهندسا برای مهار این فاجعه فیلترهای پیچیده ضد ماسه طراحی کردن، اما طبیعت بی‌رحم‌تر از این حرف است. توی سال 2017 چاه دوم ژاپنی‌ها با وجود تمام این تجهیزات فقط 24 روز دوام آورد و بعد زیر هجوم ماسه کاملا خفه شد. حالا همین وضعیت رو ببرید توی مکران. رسوبات مکران بیشتر از نوع ریزدانه است، یعنی پر از رس و گل. هیدرات توی رسوبات رسی هم نفوذپذیری خیلی کمتری برای تولید گاز داره و هم خطر ورود گلولای به چاه رو به شدت بالا میبره. پس اگه کسی گفت استخراج یخ‌های کف دریا راحته، بدونید 100% داره دروغ میگه، چون این کار یکی از پیچیده‌ترین بحران‌های تاریخی مهندسی نفته. مهندسای ژاپنی نشون دادن که میشه گاز رو بیرون کشید،
اما بهای اون تخریب چاه‌ها بود. حالا سوال اصلی برای ایران چیه؟ اگه قرار باشه وارد این بازی خطرناک بشیم و 10 حلقه از این چاه‌های پر از ماسه رو توی مکران کنترل کنیم، اصلا چنین ریسکی از نظر مالی برامون چقدر تموم میشه؟ وقتی به اعداد روی میز نگاه کنید، برق از سرتون میپره. هر ثانیه‌ای که میگذره، صدها دلار هزینه رو دستمون میذاره. یه سوال، اجاره روزانه یک کشتی حفاری آب عمیق تو بازار امروز چقدر؟ اونم بین 400 تا 500 هزار دلار. تازه این فقط کرایه خود کشتی. اگه لوجستیک ابزارهای تخصصی و آزمایشگاه‌ها رو اضافه کنیم، اونم فقط یه فاز اکتشافی 90 تا 150 روزه. راحت 80 تا 200 میلیون دلار خرج برمی‌داره. و اگه بخواید به مرحله تولید آزمایشی هم برسید، این عدد به 200 تا 600 میلیارد دلار هم میرسه. حالا چرا اینقدر گرون؟ چون شما نمیتونید با مته‌های معمولی از این یخ‌ها نمونه بگیرید. تو مسیر بالا اومدن، یخ آب میشه و نمونه از بین میره. به جاش به یه ابزار فوق تخصصی گرون و انحصاری به اسم مغزگیر فشاری نیاز دارید. بعضیا میگن تحریم‌ها تأثیری روی این پروژه ندارن، اما این دروغه، چون ابزارهای کنترل فشار و سنسورهای زیرآبی به شدت تحریمن. و حالا سوال اصلی اینجاست: کشوری مثل ایران که غول ارزونی مثل پارس جنوبی رو داره، چرا باید صدها میلیارد دلار روی چاهی سرمایه‌گذاری کنه که با نرخ تولید امروزش حتی پول خودش هم در نمیاره؟ میشه گفت که فعلا منطقی ترین کار ایران واسه این کشف نگه داشتن این منبع به عنوان یک گزینه استراتژیک برای آینده است. اونم تا زمانی که هزینه استخراج این تکنولوژی بیاد پایین. اما بیاید فرض کنیم بودجه تامین شد، تحریم‌ها دور زده شد و بهترین کشتی حفاری جهان تو سواحل چابهار لنگر انداخت. آیا کار تمومه؟ بازم نه. مهندسا یه هشدار قرمز تو پرونده مکران ثبت کردن. هشداری درباره اتفاقی که 80 سال پیش افتاد و نشون داد که بیدار کردن این هیولا میتونه به یه فاجعه آخرالزمانی ختم بشه. بیایید برگردیم به 28 نوامبر 1945. روزی که مکران لرزید و یه زلزله وحشتناک 8 ریشتری یه سونامی مرگبار رو راه انداخت. اما این زلزله فقط روی آب خرابی به بار نیاورد. زیر آب هم گسل‌ها رو پاره کرد و باعث شد حدود 5200 تن متان از یه نشتگاه تو پاکستان بیرون بزنه. حالا چرا این خطرناکه؟ چون متان 82 برابر قوی‌تر از دی اکسید کربونه و خروجیش میتونه فاجعه بار باشه. تازه اگه متان توی آب حل بشه، اکسیژن آب رو میبله و کل موجودات کف دریا رو خفه میکنه. مشکل اصلی اینجاست که هیدرات دقیقاً نقش چسب رو برای شیب تند بستر دریا بازی میکنه. اگه شما برای استخراج گاز این چسب رو آب کنید، ممکنه یه لغزش زیردریایی را بیفته و یه سونامی محلی بسازه. یا حتی بدتر، ممکنه یه فوران گاز کم عمق زیر دکل حفاری اتفاق بیفته و کل شناور رو غرق کنه. بعضیا توی فضای مجازی شایعه ساختن که کل استخراج این گاز حتما کل خاورمیانه رو با سونامی نابود میکنه. ولی این یه دروغه. البته رانش محلی کاملا جدیه، ولی نه در اون حدی که میگن. برای همین مهندسا میگن باید مدل‌های سه‌بعدی دقیق بسازیم و هر ثانیه با سنسورها کف دریا رو بپاییم. اگه یه ذره لرزش اضافی ثبت بشه، شیرهای اضطراری فوراً چاه رو میبندن. با همه این موانع، از ماسه و هزینه‌های نجومی گرفته تا خطر زلزله، اگه ایران بخواد این کارو فردا صبح شروع کنه، دقیقاً باید از کجا شروع کنه؟ هیچکس نمیخواد برای چندین متر مکعب گاز یه سونامی زیردریایی را بندازه. پس آیا باید پرونده یخ‌های آتشین رو برای همیشه واسه ایران بست یا نه؟ میشه گفت که مهندسای ما تسلیم نمیشن. آنچه که در ادامه قراره ببینیم یه بازسازی فرضی و قدم به قدم از روزیه که ایران تصمیم بگیره با تمام قوا مته اول رو توی بستر مکران بچرخونه و از این کشف برای اولین بار استفاده کنه. حالا تصور کنید عملیات نهایی شروع شده. یک کشتی لرزه‌نگاری سه‌بعدی وارد آب‌های عمیق چابهار میشه. هدف اولش هم پیدا کردن لایه‌های ماسه‌های پیوسته است تا از رسوبات روسی دوری کنن و به ظرفیت نهایی 15 تا 20% برسن. فاز دوم شروع میشه و کشتی حفاری غول‌پیکر مستقر میشه بدون اینکه لنگر بندازه. با استفاده از پروانه‌های 360 درجه و هدایت ماهواره‌های میلیمتری روی چاه ثابت میمونه. اینجا حدود 150 تا 350 نفر درگیر یه عملیات پیچیدن. مته میره پایین و اولین مغزه فشاری استخراج میشه. فشار اون پایین بیش از 150 اتمسفره و اگه یه ذره نشتی پیش بیاد، کل عملیات چند میلیون دلاری نابود میشه. همه چیز خوب پیش میرفت تا اینکه موقع بالا کشیدن نمونه سنسورها افت فشار رو نشون میدن. گاز داره فرار میکنه و نمونه ها قبل از رسیدن به عرشه نابود میشه. میشه گفت که تیم مهندسی همون لحظه سریع وارد عمل میشه. تجهیزات آببند رو عوض میکنن، ربات‌های زیردریایی رو میفرستن و یه چاه موازی میزنن.
بالاخره توی این سناریو ایران برای اولین بار داده واقعی را از اعماق مکران استخراج میکنه. از لحظه شروع تا تصمیم گیری برای تولید آزمایشی 5 تا 8 سال طول کشیده. خیلی‌ها فکر میکنن بدون این نمونه‌گیری ها میشه روی تولید حساب کرد. اما این یه اشتباه بزرگه. این سناریویی بود که برای رسیدن به گاز مکران باید مو به مو اجرا بشه. اما امروز توی دنیای واقعی ما کجا ایستادیم؟ آیا اون 11 تریلیون متر مکعب گاز که توی اخبار دیدیم کلید نجات اقتصاده یا سرابی توی اعماق اقیانوس؟ میشه گفت که بالاخره زمان صدور حکم نهایی این کشف رسیده. دو تا کلمه رو همیشه باید از هم جدا کنید. یکی گاز درجا و یکی دیگه ذخیره قابل استخراج. اون 11 تا 21 تریلیون متر مکعبی که توی خبرها شنیدیم فقط گاز درجاست. یعنی حجم مدل سازی شده روی کاغذ. اما توی واقعیت چقدر از این گاز رو میشه بیرون کشید؟ مهندسا میگن اگه خیلی خوشبین باشیم و ضریب بازیافت رو فقط 10% در نظر بگیریم، حجم واقعی چیزی بین 1.2 تا 2.1 تریلیون متر مکعب میشه. حالا اینو مقایسه کنید با 34 تریلیون متر مکعب گاز قطعی و اثبات شده‌ای که الان توی میادینی مثل پارس جنوبی داریم. پس اون افسانه دریایی از انرژی که فردای ما رو ثروتمند میکنه رو باید فراموش کنیم. مکران فعلا ثروت نقد نیست، بلکه یه اختیار راهبردی و نقشه گنجینه‌ایه که برای روز مبادا نگهش داشتیم. دستاورد واقعی این ماجرا گاز نیست، بلکه دانشیه که محققای ایرانی توی زمینه فیزیک سنگ و درک آب‌های عمیق به دست آوردن. میشه گفت که منطقی ترین کار الان صبر کردن برای بلوغ این تکنولوژی توی دنیاست. در واقع کشف مکران افسانه نیست. هیدرات‌های گازی اونجا واقعیت دارن. اما شگفتی واقعی این داستان نه یخیه که آتیش میگیره و نه اون ادعاهای پشت سر گذاشتن نفت ایران، بلکه شگفتی واقعی ساختار مولکولیه که توی فشار خرد کننده اعماق متان رو درون آب زندانی کرد. ایران شاید روزی کلید این زندان رو پیدا کنه، اما تا اون زمان ثروت واقعی ما نه توی کف اقیانوس، بلکه توی درک درست واقعیت است. اگه از این کشف حقیقت پشت این اعداد میلیاردی و درک مرز باریک بین رویا و مهندسی لذت بردید، توی کامنت ها واسمون بنویسید. به نظر شما آیا ایران باید روی استخراج این گاز سرمایه گذاری کنه یا بهتر تمرکزش رو روی پارس جنوبی بذاره؟ پس تا یه روایتی دیگه مراقب خودتون باشید و تا اون موقع بدرود.